سلام و عرض ادب خدمت شما دوستای عزیزم. خیلی خوش اومدید به دومین جلسه از آموزش زبان انگلیسی از مبتدی تا پیشرفته. من امید نوری هستم و اینجا کانال یوتیوب امین آکادمی. با آن همراه باشید. خب بچه‌ها، حالا که با یک سری از کلمات ساده ولی پرکاربرد توی زبان انگلیسی آشنا شدیم، وقتشه که بریم سراغ جمله ساختن. استفاده کردن از اون کلمات رو برای معرفی کردن خودمون یا دوستامون یاد بگیریم. توی زبان انگلیسی ما 6 ضمیر اصلی داریم که این 6 ضمیر شامل کلمات زیر هستند. I به معنی من، you شما، he او مذکر، she او مؤنث، we ما، they آنها، it آن، که در واقع این ضمایر به عنوان فاعل توی جمله ما مورد استفاده قرار میگیرن. البته ما فاعل های دیگه هم توی زبان انگلیسی داریم، مثل اسم اشخاص و یا اسم اشیا، مثل the car, the book, the table و غیره، که هم میتونن جمع و هم میتونن مفرد باشن که اینها رو توی درس‌های آینده به صورت مفصل یاد میگیریم. خب حالا که فاعل ها رو با هم یاد گرفتیم، وقتشه که بریم سراغ یک فعل مهم توی زبان انگلیسی. توی زبان انگلیسی یک فعل بسیار مهم و پرکاربرد به اسم be به معنی بودن داریم که این فعل به اشکال مختلف توی جمله ها استفاده میشه و کل ویدیوی امروز ما بر مبنای همین یک فعل هست. این فعل بسته به نوع فاعل حالتهای مختلفی رو به خودش میگیره. به این عبارت ها دقت کنید. I am من هستم. You are شما هستید. He is به معنی او مذکر هست. She is او مؤنث هست. We are ما هستیم. They are آنها هستند. It is آن شی هست. بچه‌ها، یک نکته که باید بهش دقت کنید اینه که توی زبان انگلیسی شما و تو دو کلمه جدا از همدیگه نیستن، یعنی به نشانه احترام ما در واقع این دو کلمه رو از همدیگه جدا نمی‌کنیم. مثلا ما توی زبان فارسی وقتی می‌خوایم یک نفر رو مورد خطاب قرار بدیم از کلمه تو استفاده می‌کنیم، ولی وقتی که بخوایم به جمعی از آدم‌ها اشاره بکنیم یا به نشانه احترام به یک نفر اشاره بکنیم از شما استفاده می‌کنیم. ولی توی زبان انگلیسی این دوتا از همدیگه جدا نیستن و شکل مفرد و شکل جمع کلمه شما به یک صورت یعنی you خونده میشه و همچنین کلمه it is که به شی اشاره میکنه. زمانهایی که ما میخوایم به جمعی از اشیا یعنی به چند شی اشاره بکنیم میتونیم از کلمه they هم استفاده بکنیم. اوکی؟ پس این فعل be به تناسب فاعل حالتهای خودش رو عوض میکنه و ما توی این درس سعی میکنیم که اینها رو با هم یاد بگیریم. ولی بچه‌ها اصلا نگران این نباشید که وای چقدر حرف مطالب زیاد شده، چون که ما توی ویدیوهای آینده بارها و بارها اینها رو با هم دیگه تکرار و تمرین میکنیم که توی ذهن شما به خوبی جا بیفته. پس اصلا نگران این موضوع نباشید و فقط با من جلو بیاید و جایی که ازتون میخوام با من تمرین و تکرار کنید. خب حالا بریم ببینیم چطور باید از این افعال توی جمله‌های خودمون استفاده بکنیم. این کار خیلی راحته. به این مثالا دقت کنید. I am امید. من امید هستم. I am زهرا. من زهرا هستم. I am سارا. من سارا هستم. I am رضا. من رضا هستم. پس خیلی راحت برای اینکه بتونیم خودمون رو معرفی کنیم بعد از فعل be خودمون اسم خودمون رو میاریم. حالا شما سعی کنید که اسم خودتون رو به من بگید. آفرین. خب البته بچه‌ها توی زبان انگلیسی ما هیچ وقت اینها رو به صورت جدا جدا استفاده نمی‌کنیم
و به صورت خلاصه استفاده میکنیم، چون که اینطوری یکم غیر عادی به نظر میاد وقتی که شما بگید I am و به جای I am از مخففش یعنی I'm استفاده میکنیم که شکلش رو روی صفحه میبینید. یعنی اگر بخوام مثال قبلی رو واسهتون تکرار بکنم، I'm امید، I'm زهرا، I'm سارا، I'm رضا. پس به این نکته دقت کنید. خب بچه‌ها، قبل از اینکه درس رو ادامه بدیم ازتون خواهش میکنم که اگه که توی کانال ما عضو نیستید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو هم فعال کنید که ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید. و اگه تا اینجای ویدیو برای شما مفید بوده لطفاً ویدیو رو لایک کنید. ممنونم. خب بریم سراغ معرفی شغل یا حرفه خودمون. ما در واقع از همون ساختار ساده میتونیم استفاده بکنیم برای معرفی کردن شغل و حرفه خودمون. به این مثال ها دقت کنید. I'm a teacher. من یک معلم هستم. I'm a student. من یک دانش آموز هستم. I'm an architect. من یک معمار هستم. I'm an artist. من یک هنرمند هستم. I'm a salesperson. من یک فروشنده هستم. I'm a secretary. من یک منشی هستم. I'm a bank teller. من یک کارمند بانک هستم. خب اینها در مورد خودتون بود، یعنی اول شخص مفرد. حالا برای اینکه بتونید دوستتون رو هم با همین جمله ها در واقع معرفی بکنید باید با فاعل شروع بکنید. به این جمله ها دقت بکنید. He is a teacher. او یک معلم است. She is a student. او یک دانش آموز است. He is an architect. او یک معمار است. She is an artist. او یک هنرمند است. He is a salesperson. او یک فروشنده است. She is a secretary. او یک منشی است. He is a flight attendant. او یک خدمه پرواز است. و همونطوری که بچه ها دیدید، همونطوری که I am رو ما خلاصه استفاده میکنیم، در واقع he is و she is رو هم به صورت خلاصه شده به همین شکلی که روی صفحه میبینید استفاده میکنیم و به جای he is از his و به جای she is از she is استفاده میکنیم. و همینطور برای معرفی کردن دوستان خودتون هم به جای استفاده از ضمایر he و she میتونید از اسم اون شخص به صورت مستقیم استفاده کنید. به این مثال ها دقت کنید. امید is a teacher. امید یک معلمه. زهرا is a student. زهرا یک دانش آموزه. John is an artist. جان یک هنرمنده. رضا is an architect. رضا یک معماره. اوکی، به همین سادگی. خب حالا که شکل‌های مختلف این فاعل ها رو با هم دیگه یاد گرفتیم، وقتشه که بریم سراغ منفی کردن جملات. بچه‌ها توی زبان انگلیسی برای منفی کردن این جملات ساده یک not به بعد از فعل be خودمون اضافه میکنیم. نکته‌ای که باید بهش توجه بکنید اینه که not فقط یک کلمه منفی سازه و به تنهایی هیچ معنی خاصی توی زبان انگلیسی نداره. و در واقع اگه بخوام که ساده تر بگم، توی زبان فارسی ما یک نون منفی ساز داریم که مثلا زمانی که میخوایم بگیم که هستم، نیستم، رفتم، نرفتم، بودم، نبودم. و در واقع not حکم همین نون منفی ساز توی زبان فارسی خودمون رو داره و اگر که در یک جمله بیاد کل اون جمله رو منفی میکنه و جای قرارگیری اون هم توی جملات بعد از فعل be هست. به این جملات دقت بکنید. He is a teacher. او یک معلم است. خب حالا میخوایم منفیش بکنیم.
گفتیم not رو کجا اضافه میکنیم؟ آفرین، بعد از فعل be. پس میشه he is not a teacher. او یک معلم نیست. She is a doctor. She's not a doctor. He is a professor. He is not a professor. He is a salesperson. He is not a salesperson. He is an artist. He is not an artist. پس برای منفی کردن به این شکل از not توی جملاتمون استفاده میکنیم. حالا برای مثال شما میخواید به من بگید که دوستتون که اسمش مریم هست در واقع کارمند بانک نیست. چطوری بهم میگید؟ آفرین. She's not a bank teller. یا مریم is not a bank teller. به همین سادگی. البته بچه‌ها ما توی زبان انگلیسی باز هم به صورت خلاصه از not استفاده میکنیم توی جملاتمون و اینطوری جدا جدا نمیگیم که is not، چون که اینطوری باز یکم در واقع غیر طبیعی به نظر میرسه و برای اینکه بتونیم خلاصه تر صحبت بکنیم not رو به فعل be خودمون متصل میکنیم و به صورت پیوسته اون رو میخونیم که برای is به صورت isn't خونده میشه. البته یک نکته باید دقت بکنید که ما برای فعل amn't نداریم و به صورت am not, I'm not استفاده میکنیم. اوکی؟ به این مثال دقت بکنید. He isn't a teacher. او یک معلم نیست. She isn't a student. He isn't a doctor. به همین سادگی. پس حواستون باشه به این نکته که ما برای amn't نداریم. خب حالا ازتون میخوام که شما دوست خودتون که اسمش امید هست رو معرفی کنید و بگید که امید یک معلم نیست. چطوری میگید؟ He isn't a teacher. امید isn't a teacher. آفرین. حالا دوستتون رو که اسمش مریم هست به معرفی کنید و بگید که مریم یک منشی نیست. She isn't a secretary. مریم isn't a secretary. آفرین. خب بچه‌ها فعلا برای این جلسه تا اینجا کافیه. در ادامه یک مکالمه برای شما پخش میکنم. ازتون میخوام که اول یک بار گوش بکنید، دقیق تلفظها رو به خاطر بسپارید و بار دوم بعد از من جملات رو تکرار کنید. Read and listen. I'm a teacher. What do you do? I'm a doctor and she's a lawyer. Oh, that's great. He's not a teacher, right? No, he's not. He's an engineer. Listen again and repeat. I'm a teacher. What do you do? I'm a doctor and she's a lawyer. Oh, that's great. He's not a teacher, right? No, he's not. He's an engineer. خب بچه ها امروز یاد گرفتیم که چطوری از افعال be برای ضمایر I و he و she استفاده بکنیم و اینکه چطور جملاتمون رو کوتاه کنیم و اونها رو منفی بکنیم. امیدوارم که این جلسه برای شما مفید بوده باشه. اگر سوال یا نظری دارید حتما برای من توی قسمت کامنت ها بنویسید. سعی میکنم که همه رو جواب بدم. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. لطفاً اگر در کانال ما سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو هم فعال کنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید.
و ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید. ممنونم از نگاهتون. خدا نگهدار.